سلام دوستان عزیزم، با قسمت 5 از تاریخ نژاد انسان در خدمتتون هستیم. آنچه گذشت در تاریخ نژاد انسان. خب در قسمت قبل دیدیم که یک شبکه آگاهی مصنوعی دور زمین وجود داره و این شبکه آگاهی مصنوعی رو میتونیم مانند یک شبکه وایرلس در نظر بگیریم که به 13,000 سال زمان نیاز داره تا روشن و فعال بشه. و سوال این بود که آیا این اتفاق افتاد؟ بله، این شبکه کامل شد و روشن شد و فعال شد، اما چندان استفاده نشده. میتونیم تبریک بگیم به زمین، چون ما بقا پیدا کردیم. نه تنها توس شخصا اینو به ما گفته، بلکه بر روی لوح‌های زمردی نوشته که این لوح‌ها هزاران سال پیش توسط او در هرم بزرگ گذاشته شده. در کل 12 لوح وجود داره که از ماده کیمیاگری شده ساخته شده و در برابر همه عناصر مقاومت داره. سازه اتمی اونا بسیار پایداره و نمیشه در اونا تغییری ایجاد کرد، به طوری که حتی قوانین یونیزاسیون رو نقض میکنن. این لوح‌ها آگاهی بزرگی تو خودشون دارن و شما در بیش از 100 رده آگاهی متفاوت میتونید اونا رو بخونید و همیشه اونها رو متفاوت درک و دریافت کنید. همونطور که متوجه شدید، توس نقش بسیار بزرگی در گذشته داشته. همچنین بیشترین اطلاعات در مورد گل حیات و ارتباطش با یک آگاهی رو با ما در میون گذاشته و تمام اینا با هندسه کیهان گره خورده. طبق اطلاعاتی که توس به ما داده، هرم بزرگ سنگ گمشده‌ای در بالای خودش داره. طبق لوح‌های زمردی زیر هرم بزرگ اتاقی به نام اتاق بایگانی وجود داره. این اتاق توسط توس ساخته نشده و مربوط به پیش از دوران تمدن آتلانتیسه. در اتاق بایگانی سنگ نوک هرم قرار داره که 5.5 اینچ طول داره و از جنس طلاست. یک ماکت کامل از هرم دارای تمام اتاقها و جزئیات دیگه. اگه چیزی که توس به ما داره میگه حقیقت داشته باشه، اون تیکه گم شده متعلق به یک کشتی فضایی که در زمین وجود داره و راه این کشتی فضایی از ابوالهوله. اونجوری که توس میگه قدمت ابوالهول 12,000 سال نیست، در واقع تاریخ اون به 1,500,000 سال پیش برمیگرده. زیر ابوالهول حدود 1.5 کیلومتر پایینتر اتاقی با سقف و کف مسطح وجود داره که در این اتاق قدیمی ترین شیء در زمین رو میشه دید که تقریبا به اندازه 2 مجتمع ساختمانیه، مثل یک دیسک گرد و قسمت بالا و پایین اون صافه و ضخامت اون تنها به اندازه 3 اتمه، البته بجز طرح روی اون که چیزی شبیه به شکلیه که میبینید. این الگو به اندازه 5 اتم ضخامت داره. توس میگه که این کشتی با استفاده از افکار و احساسات نیرو میگیره و به مرکابای خودمون وصل میشه، به این معنی که جزئی از ما و میدان مغناطیسی ما میشه. به همین دلیل این کشتی رابطه تنگاتنگی با روح زمین داره و نگهبان کل سیاره است. توس هرم و جوری ساخت که با کشتی همخونی داشته باشه. اگر کشتی به روی هرم قرار داده بشه، از بالا چنین شکلی ایجاد میشه. اندازه این کشتی دقیقاً برابر با محیط هرمه و همونطور که اتوره در قسمت مربوط به فیبوناچی توضیح داد، هر وقت که این نسبت جای آشکار بشه، حیات و زندگی شکل میگیره. این کشتی میتونه تنها توسط پاکترین روح‌ها مورد استفاده قرار بگیره. وقتی در چرخه اعتدال یا آگاهی به نقطه‌ای میرسیم که قطب‌های زمین جابجا میشه، ما بسیار آسیب پذیر میشیم و همه چیز پر هرج و مرج میشه. اغلب موجودات دیگه‌ای هستن که میخوان ما رو تصرف کنن. این همیشه اتفاق میفته، نه تنها برای ما بلکه برای همه آگاهی هایی که در حال رشد هستن. وقتی یک حمله قریب الوقوع برای تصرف ما شکل بگیره، یک انسان پاک راه خودشو به سمت کشتی پیدا میکنه و اونو در آسمان به پرواز در میاره. زمین و خورشید به اون روح متصل میشن و نیروی زیادی به او میبخشن.
و این باعث میشه که هر فکری اون شخص میکنه اتفاق بیفته. به این فکر کنید اگر آگاهی هسته اصلی تمام سیاره باشه، آیا قابل قبول نیست که زمین مکانیزم دفاعی خاص خودشو داشته باشه؟ این دفاع در واقع همین کشتیه که به زمین و خورشید وصل میشه، زمین رو امن نگه میداره. یه جورایی همون روز که شبکه آگاهی فعال شده بود، حمله به ما هم شکل گرفته بود. سال 1989 بود و ما به مشکلی با گری ها یا همون خاکستری ها برخوردیم. فرازمینی هایی که نقشه تصرف ما رو داشتن و به علت درگیری که با هم داشتیم، زنی با روحی بسیار پاک در کشور پرو در پروسه صعودش تا شبکه آگاهی بالا کشتی رو پیدا کرد و با فرکانس بعد 4 هماهنگ شد. بعدش کشتی رو به پرواز در آورد و شرایط رو برای ترک خاکستری ها ایجاد کرد. در مدت کوتاهی خاکستری‌ها شروع به بیمار شدن کردند و تا هنگامی که رو زمین بودند بیمار موندن. پس ناچار به ترک زمین شدند و یه بار دیگه ما در امان بودیم. این کشتی در واقع یک کشتی جنگی است و هنگامی که نژادی بخواد زمین رو تصرف کنه، شخصی با کمک اون جلوشون رو میگیره. خب برگردیم به داستان آتلانتیس. پس از ساخته شدن مجموعه هرم‌ها در مصر، توس و همراهاش با آتلانتیس برگشتن و حدود 200 سال صبر کردند. در نقطه‌ای مهم در چرخه اعتدال یا آگاهی، جایی که قطب‌ها جابجا خواهند شد. اونا میدونستند که آتلانتیس غرق میشه و برای اون آماده بودند. بالاخره زمان جابجایی قطب‌ها فرا رسید و توس و همراهاش که نشانه‌های جابجایی قطب‌ها رو دیده بودند، به سرزمین خم یا همون مصر برگشتند و کشتی رو به سمت آسمون بردن و از آتلانتیس رفتن. اونا ناکالها رو با خودشون بردن، ولی خب ناکالها مسافرای معمولی نبودن. هر کدوم از اونا به طور هماهنگ یک مرکابای پرقدرت در اطراف خودشون و کشتی درست میکردن. اونا به هرم بزرگ برگشتن و کشتی رو روی هرم فرود آوردن تا نسبت طلایی فیبوناچی رو ایجاد کنن. بالاخره این اتفاق افتاد و قطب‌ها شروع به جابجایی کردن و آگاهی انسان نزول پیدا کرد. همزمان میدان الکترومغناطیسی و مغناطیسی زمین در هم فرو ریخت و همه حیات به روی زمین وارد پوچی بزرگی شد. 3 روز و نیم سیاهی کامل، چیزیه که لوح‌های زمردی میگن. هنگامی که ما وارد جابجایی قطب‌ها میشیم، در حین تغییر فرکانسمون برای مدت 3.5 روز وارد یک فضای پوچ میشیم. این اتفاق در اسناد ترانو به عنوان 3.5 آجر سیاه رنگ ثبت شده. در فضای الکترومغناطیسی صفر هنگام جابجایی قطب‌ها همه چیز برای مدتی ناپدید میشه. این مدت معمولاً 2 تا 4 روزه، البته آخرین بار 3 روز و نیم بود. جالب اونجاست که چیزی که برای ما اتفاق میفته برای موجودات معمولی متفاوته، چون بیشتر موجودات پیشرفته مرکابای خودشونو وقت جابجایی قطب‌ها دارن، ولی ما نداشتیم و بدون هیچ حفاظتی وارد فضای پوچی شدیم و نتیجهش هم از دست دادن حافظمون بود. علم تشخیص داده که تمام حافظه ما با سلولهای مغزمون و همچنین میدان مغناطیسی اطراف سرمون متصله، ولی چیزی که هنوز توسط علم درک نشده، حداقل به طور مستقیم، ارتباطیه که ذهن ما با خود سیاره داره. البته قبلا در این مورد صحبت کردیم. مغناطیس زمین روی افکار و رفتار ما اثر میذاره. مرکابا میدان الکترومغناطیسیه که ما در اطراف بدنمون خلق میکنیم و میتونه یک سپری در برابر پوچی باشه تا آگاهانه واردش بشیم. برای ما که محافظ نداشتیم چه اتفاقی افتاد؟
موجی پاک کننده بود. وقتی که ما روی آتلانتیس زندگی می کردیم در رده آگاهی بالایی قرار داشتیم، در بعدی بالاتر. ما بدن و ذهن بسیار پیشرفته‌ای داشتیم، تقریبا توانایی انجام هر کاری رو داشتیم. در بعدی زندگی می کردیم که مولکول‌ها بسیار از هم جدا بودند، جایی که آگاهی میتونست بدون حرکت فیزیکی در محیط دخالت کنه. توضیح دادن اون برای ما یه خورده دشواره، زیرا در رده‌های آگاهی بالاتر ما میتونیم با استفاده از آگاهیمون بلا فاصله محیط خودمون رو ایجاد کنیم. در واقع ما خالق بودیم، یگانگی رو میدونستیم و درک میکردیم، موجوداتی از عشق، اما سقوط کردیم به جایی که اکنون به اون بعد سوم میگیم. آگاهیمون به صفر رسید و ما فراموش کردیم که چطور از غده صنوبری یا همون چشم سوم خودمون استفاده کنیم. به همین دلیل به آرامی اندازش کوچیک شد و به اندازه امروزی رسید، ولی در واقع باید به اندازه یک چشم باشه. وقتی که این اتفاق افتاد ما فراموش کردیم چجوری انرژی منبع رو تنفس کنیم. به همین دلیل طول عمر ما کوتاه شد و بالاخره طول عمر 900 ساله ما به طول عمر امروزی کاهش پیدا کرد. ما این بعد از واقعیت رو تجربه نکرده بودیم، حداقل برای مدت خیلی زیادی. ما مثل سوپر کامپیوترهایی بودیم که کاملا پاک شده باشند، بدون هیچ سیستم عامل یا هر چیز دیگه‌ای. بدنهای پیشرفته فیزیکی داشتیم، اما نمیدونستیم چجوری از اون استفاده کنیم. به همین دلیله که ما از نظر فیزیکی در مقایسه با دیگر حیوانات بسیار پیشرفته هستیم. نجات یافتگان آتلانتیس سقوط کرده بسیار کم تعداد بود. دلیل سخت پیدا شدن آثار آتلانتیس اینه که بیشتر اتفاقهای آتلانتیس در بعدی بسیار بالاتر نسبت به زمین فیزیکی امروز ما اتفاق افتاده. ظاهراً آتلانتیس نمیتونه شبیه به چیزی باشه که ما تصور میکنیم. اگه کشتی توسط مرکابا محافظت نمیشد، ناکالها هم حافظه نداشتن. اونا حافظه خودشون رو نگه داشتن و هنگامی که زمین از پوچی بیرون اومد دوباره مشغول به کار شدن. توس و 1/3 از ناکالها به جزیره خورشید در بولیوی رفتن. اوراگات و 1/3 دیگر از ناکالها به تبت و را و 1/3 دیگر از ناکالها به مصر رفتن تا منتظر بمونن. حالا ما میخواییم یه شکاف تاریخی رو بررسی بکنیم بین سقوط آتلانتیس و پیدایش نخستین تمدن‌های ما که مصری‌ها و سومریان هستن و این موضوعیه که در قسمت بعدی بهش میپردازیم.